ببین وقتی میگم نمیپره یعنی این دیگه خفن ترین و راحت تر از این ترفند برای برگردوندن آنتن گوشیت نداریم. هم توی زیر 10 ثانیه میتونی آنتن تو برگردونی، همین که رفتنش اصلا هیچی بهت بگم که کلا نمیپره، چه آنتن کم بشه چه زیاد بشه نمیپره کلا. تا آخر این ویدیو همراه من باش میخوام بهت بگم. خب ببینید همینطوری که مشاهده میکنید این گوشی الان نو سرویسه، آنتن نداره. چیکار میکنیم؟ وارد تنظیمات میشیم، موبایل دیتا آپشن رو میزنیم و از روی 5G هر چیزی که بود میذاریمش روی 2G. حالا سیم کارت رو در میاریم، سیم کارتمون رو میندازیم داخل یه دونه گوشی اندروید یا آیفون فرقی نمیکنه، حتما باید ریجستر داشته باشه. گوشی اندرویدمون که آوردیم سیم کارت رو میندازیم داخلش و 112 رو شماره گیری میکنیم. 10 ثانیه فقط کافیه که تماس برقرار باشه. برای اعلام حادثه و ارتباط با کارشناسان بعد از 10 ثانیه سیم کارت رو در میاریم و میندازیم دوباره داخل گوشی آیفونمون. بعد از اینکه اون کارو انجام دادیم سیم کارتمون رو میندازیم داخل گوشیمون و به همین راحتی آنتنمون برمیگرده. این پستم بفرست برای اون کسایی که آیفون دارن و آنتنشون 24 ساعته میپره و هر دقیقاً باش دنگ و فنگ دارن که آنتنشون رو برگردونن، چون خیلی به کارشون میاد. مخلصم.